آن چیزی که اسرائیل میکنه بر علیه غزه قطعا جنایت و اون بلا شک و بلا ریب. اما در عالم فقط فلسطینی ها نیستن که مظلوم هستن، در عالم مظلومین خیلی دیگری هستن که از فلسطینی ها مظلوم تر هستن، اونا کیان؟ شیعیان هستن. این که ببینید دوستان عزیز من، این که دولت ایران فلسطین را علم کرده، گویا که این مسئله برای ما شیعیان یک مسئله حیاتی هست، این یک خیانت عظیم به تشیع هست و خیانت عظیم به منافع شیعیان هست و بجز از این که برای ما دشمنان را بیشتر بسازد فایده ای ندارد. از نقطه نظر منافع و مصالح دنیوی و از نقطه نظر واجبات شرعی و دینی بینندگان عزیز، آنچه که برای ما اهمیت دارد خود شیعیان هستند، هم از لحاظ شرعی هم از لحاظ دنیوی.